روزانه تولید میانگین 115 تومان. امیدواریم با برنامه‌ریزی که انجام شده تا سال 1406 به تولید از 110 تن در روز به تولید 300 تن در روز برسیم. ترکیب سهامداران شرکت منارچیپ 65.5% سرمایه‌گذاری صنایع تامین هست. سهامداران شرکت منار با حاشیه سودی که بازم پارسال 6% بود، امسال شده 18% رشد. 381% رشد سود فقط داشت، از 16 میلیارد تومان به 77 میلیارد. 72% رشد درآمد داشت. قطعاً بازار هم به اینها توجه خواهد کرد که این شرکت فقط زمین نیست و یکی از بزرگترین تولید کنندگان شیر ایران الان محسوب میشه و تعداد دام‌هایی که داره، تعداد رأس‌هاش میتونه که خودمون قطعاً تاثیر خواهد گرفت. روند افزایش سرمایه شرکت منارچی رو خدمتتون عرض می‌کنم که از ابتدای تأسیس با مبلغ 10 میلیون ریال سرمایه مشمول کار و سال 74 26 میلیارد ریال با سرمایه 26 میلیارد ریال به شرکت در واقع تبدیل شد. سال 96 با سرمایه 300 میلیارد ریال یه افزایش سرمایه داده شده زمانی که در بورس حضور نداشت و این افزایش سرمایه از محل آورده نقدی سهامداران و همونطور که عرض کردم در سال 1401 افزایش سرمایه داشتیم به مبلغ 800 میلیارد ریال، در واقع سرمایه به 800 میلیارد ریال تغییر پیدا کرد. سرمایه از مقرر شد در نهایت از 800 میلیارد ریال به 14022 میلیارد ریال به در واقع با رشد 1653% از محل تجدید ارزیابی دارایی‌های ثابت اصلاح ناپذیر انجام بشه و این افزایش سرمایه در اصلاح ساختار مالی در تاثیرات خودش رو خواهد داشت. خب وارد رأی‌گیری میشیم. سهامداران محترمی که در جلسه حضور دارن اگر با افزایش سرمایه شرکت از مبلغ 80 میلیارد تومان به مبلغ 1400 میلیارد تومان موافقن لطفاً با بالا بردن دستشون موافقت خودشون با ذکر صلواتی افزایش سرمایه رو تصویب کنند.